درود دوستان نازنینم، به کانال قلاب بافی خودتون خیلی خوش اومدین. توی این پست آموزشی میخوام یه کلاه اسپورت بهتون آموزش بدم که برای آقایون و خانوم ها و سایز بندی که بهتون آموزش میدم برای بچه ها و بزرگسال بتونین ببافین. درخواست آموزش برای بافت کلاه برای آقایون خیلی زیاد بود. قلاب بافی اصولا یک بافت زنونه هست، ولی بعضی از طرح‌ها رو ما میتونیم مدلش رو طوری در بیاریم که برای آقایون هم قابل استفاده باشه. این کلاه قلاب بافی از اون طرحهایی هستش که بافت خیلی ساده‌ای داره و شما میتونید این کلاه رو حالا با تغییر رنگ برای آقایون و خانم ها ببافید. برای سایز بندی ببینید، شما اگر بخواید کلاهتون به این حالت ساده باشه، باید از مرکز سر تا قسمت بالای ابرو که میشه بلندای کلاه، شما باید 4 سانت بیشتر زنجیره بزنید. به فرض برای یک فرد بزرگسال اگر این قسمت 20 سانت هست، ما به اندازه 24 سانت زنجیره میزنیم. اگر بخواین لبه کلاه برگرده، یعنی به این حالت باشه، شما باید 4 سانت بیشتر زنجیره بزنید. یعنی این اندازه‌ای که الان من بهتون آموزش دادم، اگر بخوایم به این حالت بشه، باید به اندازه 28 سانت زنجیره بزنید که در نهایت کلاهی که بافته شد این قسمت لبه برگرده. اگر بخواید یک کلاه ساده داشته باشین، به اندازه 24 سانت. حالا این برای بچه‌ها متفاوت. برای بچه‌ها مثلا ارتفاع کلاه کمتر میشه، 18 سانت میشه، پس شما باید به اندازه 22 سانت زنجیره بزنید. اگر بخواین لبه کلاه برگرده، باید به اندازه 26 سانت زنجیره بزنید. آموزش رو نگاه کنید، کامل متوجه میشین و یک بافت خیلی ساده و راحتی هم هست. دوستانی هم که مبتدی هستن میتونن این کلاه رو ببافن. خب بریم که آموزش رو با هم شروع کنیم. برای بافت این کلاه من از کانوای کارتوپو و قلاب شماره 4 دارم استفاده میکنم. ببینید، برای شروع کار ما به اندازه 24 سانت باید زنجیره بزنیم. خب من نخ رو باز کنم. ببینید به اندازه 24 سانت ما زنجیره میزنیم. این زنجیره رو خیلی صفر نبافین، خیلی شل هم نبافین. تعداد اصلا مهم نیست. 3 4 5 6. ببینید من زنجیره ها رو میزنم، بعد کنار متر قرار میدم. من 24 سانت زنجیره زدم. ببینید زنجیرهایی که زدم رو کنار متر قرار میدم، نکشین زنجیره هاتون رو. خب از ابتدا از این قسمت باید کنار متر قرار بدین و به اندازه 24 سانت بشه. خب حالا میریم برای بافت مدل. ببینید ما از این تعداد پایه هایی که داریم همه رو پایه کوتاه میبافیم. خب جز 6 تا یا 8 تا پایه آخری رو، اون رو باید پایه بست بزنیم. یه دونه زنجیره اضافه تر میزنم. یه زنجیره اضافه تر میزنم. شروع میکنم از اینجا بافت پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4. همه یه پایه ها رو میبافم تا برسم به قسمت انتهایی. حالا 6 تا یا 8 تا پایه رو با توجه به ضخامت نخمون و اندازه‌ای که دوست داریم قسمت کشواف بالای کلاه بشه که یه ذره جمع تر میشه، پایه بست میزنیم. من این پایه ها رو بافتم پایه کوتاه. 8 تا پایه آخرم رو پایه بست میزنم. ببینید قلاب وارد پایه میشه، نخ میکشیم، نخی که جلوی قلاب هست از داخل نخ روی قلاب رد میشه. پایه بستا رو سعی کنید یه ذره شلتر ببافید. 1 2 3 4 5 6 7 و این هم 8. خب رج اول تکمیل شد. یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. ببینید دوباره میام همین 8 رو پای متوسط میبافم، ولی به حالت شیاری. این زنجیره است. این اولین پایه ما، یعنی این یه رشته نخ رو باید ببافم. خب 8 پایه بست. 1
2 3 4 5 6 7 و اینم 8. این پای بسته رو یه ذره شلتر ببافین، چون پای بسته‌ای که روی هم بافته میشن یه ذره فشرده هست و بافت سخته، پس یه ذره شلتر ببافین که بافت برای خودتون راحت بشه. حالا شروع میکنم مابقی پایه ها رو به صورت پایه کوتاه میبافم و این پایه کوتاه ها رو هم به صورت شیاری میبافم، یعنی این یه رشته نخ رو میبافم. 1 2 3. خب میبافم تا انتهای رج. به انتهای رج که رسیدین، آخرین پایه رو قلاب رو از زیر 2 تا گندمیا ببریم و بافت بزنید، چون لبه کلاه هست به این حالت خوش فرم تر وای میسته، همون بافت پایه کوتاهه ولی قلاب از زیر 2 تا گندمیا وارد بافت میشه و پایه رو میبافیم. برای رج بعد دوباره یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، از لپ پشتی شروع به بافت میکنیم. ببینید رجی که برگشت میبافیم، به انتهای رج میرسیم، آخرین پایه رو به صورت پایه کامل میبافیم، یعنی قلاب زیر 2 تا گندمیا باید بره، ولی رج رفت به این صورت نیست. رج رفت فقط یک گندمی رو میبافیم. من زنجیره رو بزنم، ببینید این پایه من هست. خب اینجا دیگه توی رج رفت به صورت شیاری میبافم، پایه کوتاه. پایه های من تقریبا اگه اشتباه نکرده باشم 37 تا پایه بوده، یعنی 37 تا پایه کوتاه، 8 تا پایه بست. خب این پایه ها رو میبافم تا برسم به پایه های بست. الان رسیدم به اون 8 تا پایه، دوباره به صورت پایه بست اون 8 تا رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. ببینید اینجا به انتهای رج رسیدین، آخرین پایه رو شیاری ببافید، چون اینجا قسمت بالای کلاه ما هست، اینجا قسمت لبه کلاه ما هست، چون میخوایم حالت قسمت لبه خوش فرم وایسه، به خاطر همین آخرین پایه رو از سمت برگشت کامل میبافیم، زیر 2 تا گندمیا بافت میزنیم. دوباره برای رج بعد یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم، 8 تا پایه بستم رو میبافم، مابقی پایه کوتاهه اونا رو میبافم، کل بافتم به صورت شیاریه، فقط آخرین پایه گفتم چون لبه کلاه قرار میگیره قلابم رو از زیر 2 تا گندمیا وارد بافت میکنم. پای بسته رو یه ذره شل ببافین که برای خودتون راحت تر باشه. 1 2 3 4 5 6 7 و این هم 8. مابقی پایه کوتاهه که به این حالت بافته میشه تا انتها، جز آخرین پایه که کامل از زیر 2 تا گندمیا بافت میزنیم. من رسیدم به آخرین پایه، گفتم آخرین پایه رو از زیر 2 تا گندمیا بافت بزنید که لبه کلاهتون خوشگل وایسه. این میشه کل بافت ما. ببینید عزیزان، من کلاه رو بافتم و تکمیل شده. حالا ما این طرح رو باید تا چه اندازه‌ای ببافیم؟ ببینید دور سر شخص رو اندازه میزنید. به فرض دور یک سر شخص یک فرد بزرگسال 56 سانت هست. خب شما میاین 2 الی 3 سانت کمتر مدل رو میبافین. حالا از کجا باید اندازه بزنید؟ از قسمت پایین کلاه، چون نکنید هرچی بافت به سمت بالا میره یه ذره جمع‌تر میشه به خاطر این بافتی که اینجا ما پایه بست زدیم. پس ما میایم از قسمت پایین اندازه میزنیم. خب من دور سری که میخوام ببافم براش 56 سانت، من قسمت پایین رو الان در حدود اندازه بزنم بهتون بگم 54 سانت بافتم، یعنی 2 سانت کمتر. شما میتونید 2 الی 3 سانت کمتر ببافید، چون این کاملا کش میاد. میبینید حالت کش باف پیدا کرده و اینکه کلا کلاه بافتنی بعد از یک مدت گشادتر میشه. پس 2 الی 3 سانت کمتر از اون اندازه‌ای که مد نظرمون بوده
مدل رو میبافیم. خب 2 قسمت بافت رو روی هم قرار میدیم. حالا میخوایم این قسمت ها رو وصل کنیم. ببینید آخرین رجی که میبافیم باید همینجا باشه، یعنی شروع کارمون از این قسمت پایین کلاه باید باشه. برای وصل کردن دقت کنید اینجا رو. من میام از سمت روبرو این رشته نخایی که دارم رو با پای بست وصل میکنم. ببینید به این صورت نخ رو از اینجا رد میکنم، بعد از داخل نخ روی قلاب میام یه خونه جلوتر. اینجا هم به همین صورت شیاری باید وصل کنیم. یه رشته نخ از این قسمت، یه رشته نخ از سمت روبرو. از سمت روبرو که کلا یه رشته نخ هست. از این طرف ما مثل مدل که میبافتیم گندمی بیرون، لپ بیرونش رو میگرفتیم، اون رو میبافیم. با پای بست اتصال میدیم. نگاه کنید اینجا الان 2 تا گندمی داریم. این گندمی که به سمت داخل کلاه هست با نخی که از سمت روبرو میبینیم. با پای بست به این صورت به هم وصل میکنیم. اون قسمت هایی که کلا بافت پای بست هم داشت به همین صورت وصل میشه، یعنی تعداد پایه ها مساوی از 2 طرف. اینجاها رو وصل میکنیم. قسمت هایی که پای بست داره رو بهتون میگم. خب من این قسمت ها رو وصل کردم، رسیدم به این پای بست ها. 8 تا پای بستی که داشتم اینجا با همون پای بست اتصال میدم. فقط سایز قلابم رو یه ذره کوچیک‌تر انتخاب کردم که اتصال دادم برام راحت تر باشه. ببینید یه رشته نخ از این طرف میگیریم، رشته نخ روبرو، نخ اصلی رو از زیر هر دو رد میکنیم و در نهایت از داخل نخ روی قلاب. بقیه پایه ها هم به همین صورت وصل میشن. خب تا این قسمت که وصل کردیم کار رو، حالا نخ رو قیچی میکنیم. یه ذره نخ رو بلندتر قیچی کنین که برای وصل کردن این قسمت بالا از همین نخ استفاده کنید. خب نخ رو از داخل بافت زمان که قیچی کردیم بکشید تا آزاد بشه. حالا میخوایم این قسمت بالای کلاه رو کور کنیم. برای این کار ببینید این نخی که قیچی کردیم، ما از این قسمت بالای بافت ببینید این رشته نخ‌ها رو داریم. میایم این نخ که الان قطع کردیم رو از داخل این خونه ها رد میکنیم. ببینید قلاب رو بیاریم زیر این نخ و به این صورت این رو بکشین. دوباره یه ذره بیاین جلوتر، این رشته نخی که از اینجا میبینید دوباره یه کمی جلوتر و به این صورت این نخ رو از این قسمت ها رد کنید. خب من اینجا رو کامل نخ رو رد کردم. ببینید حالا یواش این نخ رو باید بکشین. ببینید از این قسمت ها یه ذره بکشیم، بعد دوباره به این صورت خیلی یواش که نختون یه وقت پاره نشه. خب یواش یواش این قسمت ها رو بکشیم با حوصله تا این قسمت بالا جمع بشه. خب بعد از اینکه نخ رو کشیدین ببینید این دو رشته نخی که یعنی از ابتدای بافت هست با این نخی که الان کار رو جمع کردین اینجا رو به هم گره بزنید. حالا میتونید اینجا پمپم هم وصل کنید. یه قسمتی که یه کوچولو باز مونده رو با نخ و سوزن دیگه، نخی که به رنگ کلاهتون بخوره قسمت ها رو بدوزین که جمع‌تر بشه و باز نباشه. ببینید این قسمت ها یه ذره الان حالت چین خوردگی داره، ولی روی سر به این حالت وای نمیسته. روی سر کاملا خوشگل و خوش فرم وای میسته. خب من نخ اضافهش رو قیچی کنم بذارم رو سر مانکن تا بهتون نشون بدم. این هم از نتیجه کارمون، یک کلاه خیلی ساده و شیک قلاب بافی که طرحش اسپورته. شما میتونید برای آقایون و خانوما ببافین و اندازه هم
طوری هستش که برای یه فرد بزرگسال و بچه‌ها کاملا قابل بافت هست. این قسمت پشت کلاه ناکنه یه کمی جمع میشه. میتونید پمپم بزنید، اگر هم نزنید مشکلی نداره. خب این هم از این آموزش. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. منتظر نمونه بافتای خوشگلتون هستم.